به نام خدا و تقدیم سلام، باز هم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای ما. لطفاً چینل ما را سابسکرایب نموده و زنگ آگهی را فعال سازید تا هیچ یک از ویدیوهای جدید و جالب ما را از دست ندهید. خبر فوری: واکنش مارشال دوستم و مردم فاریاب در پیوند به تقرری والی جدید فاریاب. صدها باشنده فاریاب در یک گردهمایی بزرگ در منزل حشمت الله آرمان، وکیل مردم در پارلمان، در برابر تصمیم دولت به خاطر گزینش والی جدید این ولایت به نام محمد داوود لغمانی واکنش نشان دادند. به نقل از خبرگزاری چاپار پرس، باشندگان فاریاب، سران احزاب سیاسی به شمول حزب جنبش ملی اسلامی، حزب جمعیت اسلامی و بزرگان قومی از تقرر محمد داوود لغمانی به صفت والی فاریاب انتقاد کرده هشدار دادند. گفتند اجازه نمی دهیم در برابر مردم این ولایت بی عدالتی صورت گیرد. آنان به دولت هشدار داده می گویند در پیوند به تصمیمش تجدید نظر نماید، چون در شرایط کرونی دکتر نقیب الله فایق گزینه خوب در بخش تمثیل حکومتداری خوب و تامین اتحاد و اتفاق میان مردم می باشد. از سوی هم مارشال عبدالرشید دوستم، معاون پیشین ریاست جمهوری و رهبر حزب جنبش ملی اسلامی افغانستان، در یک تماس تلفنی از تقرر داوود لغمانی به صفت والی جدید فاریاب انتقاد نموده گفت به خاطر تقرر والی جدید فاریاب با وی هیچگونه مشوره نشده و من مخالف معرفی والی جدید فاریاب هستم. مارشال دوستم همچنان گفت اجازه نمی دهم در برابر مردم فاریاب بی عدالتی صورت گیرد. در صورتی که دولت به تصمیمش تجدید نظر نکند، اعتراض های مدنی علیه دولت راه اندازی می شود. وی از مردم فاریاب خواست اجازه ندهند محمد داوود لغمانی والی جدید این ولایت معرفی و آغاز به کار نماید. دکتر نقیب الله فایق از 3 سال بدین سو به صفت والی فاریاب افای وظیفه می نماید که در بخش تامین امنیت، مبارزه با فساد داری، جلب کمک ها، بازسازی، معارف، ورزش، حضور زنان در حکومت، آزادی بیان و سایر بخش مردم از کارکردهای وی رضایت دارند. در همین حال به نقل از تلو نیوز، معاون شورای عالی مصالحه ملی همچنین گفته است که مردم فاریاب در برابر این اقدام استادگی خواهند کرد. دفتر مارشال دوستم، معاون پیشین رئیس جمهور و رهبر حزب جنبش ملی اسلامی افغانستان، به برکناری نقیب الله فایق از ولایت فاریاب واکنش نشان داده و آن را یک کار سیاسی و عجولانه خوانده است. اداره ارگان های محلی روز جمعه اعلام کرد که به جای نقیب الله فایق، محمد داوود به عنوان والی فاریاب گماشته شده است. آقای فایق از 3 سال بدین سو والی فاریاب بود. او از نزدیکان آقای دوستم است. بابر فرهمند، معاون شورای عالی مصالحه ملی و از افراد نزدیک به مارشال عبدالرشید دوستم نیز در واکنش به تقرر والی جدید ولایت فاریاب حکومت را به حرکت های دیکتاتورانه متهم کرده است. آقای فرهمند در فیسبوکش نوشته است که جمهوریت به اجماع ملی نیاز دارد و هر گونه اقدام سیاسی کمر جمهوریت را خواهد شکست. در چنین یک شرایط حساس امنیتی و تاریخی، تغییرات بدون مشوره این چنینی کمر جمهوری خواهان را می شکند. حفظ جمهوریت نیاز به اجماع ملی و اتحاد واقعی دارد، اما دیده می شود که ارگ ریاست جمهوری با شعار مردم سالاری در پی تحکیم دیکتاتوری است. احسان نیرو، سخنگوی مارشال عبدالرشید دوستم نیز در گفتگو با تلو نیوز گفت گزینش های ناسنجیده شده و عجلانه از سوی ارگ ریاست جمهوری واکنش های مردمی را در پی خواهد داشت. ما امیدوار هستیم که رئیس جمهور در این باره تجدید نظر کند. معاون شورای عالی مصالحه ملی همچنین گفته است که مردم فاریاب در برابر این اقدام استادگی خواهند کرد. شماری از نمایندگان مجلس نیز به تقرر والی جدید فاریاب واکنش نشان دادند و این اقدام حکومت را انتقاد کردند. نیلوفر ابراهیمی، نماینده مردم بدخشان، در مجلس نمایندگان بیان داشت آقای غنی با 2 نفر همکارش تحت نام دفاع از جمهوریت چوکی ها را گرفتند و افغانستان را در حالت چور و بدبختی قرار دادند. شهروندان کشور از حکومت و سیاستگران کشور می خواهند که در شرایط کنونی نباید با حرکت های اختلاف آمیز سیاسی کشور را به بحران رو برو سازند. نصرالله باشنده کابل گفت
باید دقت کنند و دست به دست هم بدهند و برای صلح کار کنند. ایمال باشنده دیگر کابل نیز افزود: ما بین خود جور نباشیم و در بین خود جور نیاییم، سیاسیون ما جور نیایند، اوضاع خوبتر نمی شود. حکومت تا اکنون در این باره چیزی نگفته است، اما همین دو روز پیش رئیس جمهور در برنامه هفته حکومتداری خوب و منابع بشری از سیاستگران کشور خواست تا برای گذار پیروزمندانه از یک آزمون دشوار در کشور دست همکاری با دولت بدهند. این در حالی است که دو روز قبل به تاریخ 2 ثور 1400 همایش بزرگ مردمی در حمایت از جمهوریت و طرح صلح رئیس جمهور در فاریاب برگزار شده بود. بعد اقل از خبرگزاری چاپار پریس، برای حمایت از جمهوریت و طرح صلح رئیس جمهور کشور همایش بزرگ مردمی با حضور مقامات محلی، امنیتی، اعضای شورای ولایتی، فعالین مدنی، زنان و هزاران باشندگان فاریاب در شهر میمنه به تاریخ 2 ثور 1400 برگزار شد. مولوی اسدالله جمالی رئیس جمعیت اسلامی ولایت فاریاب که در این همایش بزرگ مردمی صحبت می کرد گفت: تمام مردم ولایت فاریاب پشتیبانی خود را از جمهوریت و طرح صلح رئیس جمهور این کشور اعلام می نمایند. آقای جمالی می افزاید: مردم این ولایت به خاطر صلح همیشه قربانی دادند و حکومت محلی این ولایت به منظور ایجاد فضای اتحاد اتفاق تلاش نموده، آنم در کنار اداره محلی می باشند که امروز ما شاهد حضور گسترده مردم در این همایش به حمایت از جمهوریت و طرح صلح رئیس جمهور هستیم. سید زین الدین عابدی رئیس جامعه مدنی فاریاب یکی دیگر از سخنرانان همایش حمایت از جمهوریت و طرح صلح رئیس جمهور گفت: مردم فاریاب در حال از جمهوریت حمایت می کند که حکومت مرکزی برای تمام اقوام ساکن در کشور یکسان عرض خدمات نمایند و تعصب از میان اقوام برداشته شود. و ای گفت: مردم فاریاب امروز با علاقه مندی زیاد به خاطر حمایت از جمهوریت گرده هم جمع شدند. همچنان از دولت مرکزی خواست ها نیز دارند تا از طریق دولت رسیدگی شود. در این حال سریا احدی یکی از بانوان فعال در فاریاب با آنکه از جمهوریت و طرح صلح رئیس جمهور حمایت نمود، اما گفت باید حکومت مرکزی برای بسیج مردمی در این ولایت بانوان شایسته را در بست‌های مهم دولتی از جمله معاون امور اجتماعی تجدید نظر نماید و از بانوان در این بست مهم دولتی گزینش شود که مشکلات بانوان را بیشتر احساس می‌کنند. با این همه دکتر محمد ظریف ایوبی به نمایندگی از جامعه طبی و مولوی گل لطفی رئیس ارشاد حج و اوقاف فاریاب در سخنرانی هایشان از جمهوریت و طرح صلح حمایت کردند و همچنان از دولت مرکزی خواستار توجه جدی در راستای ایجاد زمینه کاری، امنیت و گزینش افراد شایسته در بست‌های کلیدی دولت در این ولایت شدند. در این حال دکتر نقیب الله فایق که در همایش بزرگ مردمی در حمایت از جمهوریت و طرح صلح رئیس جمهور صحبت میکرد گفت که مردم فاریاب همواره در کنار دولت مرکزی و محلی قرار داشته و امروز نیز ثابت کردند که آنان با یک صدا از جمهوریت حمایت میکنند. والی فاریاب همچنان گفت: هرگاه دولت مرکزی انتظار دارد مردم از جمهوریت حمایت کند، باید به نیازهای آنان نیز از طریق دولت پاسخ مثبت داده شود، در غیر آن مردم از دولت و جمهوریت فاصله خواهند گرفت. از سوی هم والی فاریاب می افزاید: هرگاه مذاکرات نتیجه ندهد، مردم این ولایت به شمول فرماندهان جهادی مربوط به احزاب سیاسی از جمله حزب جمعیت اسلامی و حزب جنبش اسلامی و سایر احزاب دفاعی خودی خواهند کرد. دوستان عزیز، سپاس از اینکه تا این دم با ما بودید. لطفا کانال ما را سابسکرایب نموده و زنگ آگهی را فشار دهید.